سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. علی جعفری هستم. توی این کانال میخوام بهتون نرم افزار پاورمیل رو آموزش بدم و همچنین در کنارش نکات ریز و مهم اپراتوری فرز CNC رو هم میخوام در واقع بهتون آموزش بدم که مطمئنم به کارتون میاد حتما. و احساس کردم که تلفیق این دوتا با هم نکات اپراتوری هم پاورمیل میتونه هم جذابتر باشه هم کاربردی‌تر باشه براتون. توی این ویدیو میخوام محیط نرم افزار پاورمیل رو خیلی کلی بهتون توضیح بدم. جزئیات این استراتژی ها که استفاده میکنیم برای ماشین کاری رو میخوام جدا هر کدوم رو مفصل بهتون توضیح بدم. توی این ویدیو صرفا میخواستم یه آشنایی پیدا کنیم با این نرم افزار، آموزش های کلی رو بهتون بدم که این دستورات چی هستن، چه استفاده میکنیم از این قسمت و این پایین چه چیزهایی به درد ما میخوره، این نمودارها چی هستن. یه آموزش کلی فقط میدم تا نکات مهمتر رو مفصلتر جدا براتون ویدیوشو بگیرم. از این بالا شروع میکنم. یه نوار بالا یه فایل داریم ما اینجا. من مهماش رو بهتون میگم، اونایی که زیاد به کارتون نمیاد رو فاکتور میگیرم که خیلی حوصله سربر نشه و خستتون نکنه. این گزینه اوپن، شما وقتی یه فایل، یه مدلی که طراحی شده رو وارد پاورمیل میکنین و روش یه کاری انجام میدین، برنامه میگیرین، یه استراتژی میگیرین، ابزاری تعریف میکنین، سیو که میکنید، اون فایل میشه یه پروژه پاورمیل. اون رو اگر بخواید دوباره باز بکنید باید بیاین تو این قسمت اوپن. پس فایلی که روش کار انجام شده، مدلی که روش کار انجام شده بخواد باز بشه، میام توی قسمت اوپن و شده یه پروژه پاورمیل. روی پروژه میزنیم و انتخابش میکنیم از حالا هر چه کامپیوترتون که سیو هست، حالا یا دسکتاپ یا جای دیگه، از اونجا واردش میکنیم. قسمت پایین سیو داریم و برای سیو کردن فایلمون در واقع استفاده میکنیم ازش. خب مشخصه فایل روش کار انجام میشه، سیو رو میزنید، آدرس بهش میدید و به عنوان پروژه پاورمیل سیو میشه. پایین ایمپورت داریم. ببینید فرق ایمپورت با اوپن چیه. ایمپورت برای وقتی که شما یه مدل خامی رو میخواین برای اولین بار وارد پاورمیل بکنید و روش برنامه بگیرید، کاری انجام بدین، استراتژی تعریف بکنید. برای اولین بار وقتی میخواد وارد بشه شما گزینه ایمپورت رو میزنید. ولی وقتی سیو کردید به عنوان پروژه پاورمیل، یه جا سیو شده، دوباره خواستین ویرایشش بکنین یا ببینین برنامه‌تون رو چک بکنین یا بفرستین یه روز دیگه برای دستگاه، مثلا فردا میخوایم مجدد بفرستیم برای دستگاه که در واقع خروجی بگیریم، بفرستیم برای دستگاه که ماشین کاری رو انجام بده. چون به عنوان پروژه سیو شده شما روی اوپن میزنید و از اینجا میارینش. ولی برای اولین بار یه مدل خامی میخواد وارد پاورمیل بشه و روش کار انجام بشه، ما ایمپورت رو میزنیم. ایمپورت، مدل ایمپورت به معنی وارد کردن هستش. پایین اکسپورت داریم، همون مدل رو که وارد کردیم بخوایم خارجش بکنیم از محیط پاورمیل، روی اکسپورت میزنیم. ریسنت، آخرین مدل هایی که ما وارد کردیم و آخرین پروژه هایی که سیو کردیم و روش کار کردیم رو این قسمت به ما نشون میده. این قسمت سمت راست ریسنت مدل های، آخرین مدل هایی که روش کار کردیم رو به ترتیب نشون میده. مثلا مدلی که شب قبل روش کار کردیم نیاز نیست بریم ایمپورت رو بزنید دوباره بیارینش از اوپن بیارینش. توی بالای این ردیف ها هستش آخرین چیزی که کار کردیم، مثلا روی این کلیک میکنیم و میارینش و آخرین پروژه ها همین قسمت بهتون نمایش داده میشه. پایین کلوز برای بستن در واقع اون پروژه‌ای که باز کردیم و روش کار انجام دادیم این قسمت استفاده میکنیم. اگزیت هم که خروج از برنامه هستش. خب اینجا چی داریم؟ قسمت بالا کرییت استتا. میام جلوتر مهماش رو فقط بهتون میگم که بیشتر به کارتون میاد. کرییت ورک پلان، این قسمت برای ساخت ورک پلان استفاده میشه. ورک پلان همون نقطه صفر ما هستش، رفرنس ما هستش، جایی که x ما توی اون نقطه صفر، y ما توی اون نقطه صفر و z ما هم توی اون نقطه صفر هستش. اون نقطه
مرکز مختصات ما هستش که ورک پلن نام داره و باید سینک باشه با رفرنسی که شما توی دستگاه میگیرید. شما قطعه که میبندید اگر اونجا x تون رو انداختین وسط قطعه، توی محور y صفرتون رو انداختین وسط قطعه و z تون رو به طور مثال انداختین روی قطعه، اینجا هم باید به همون شکل باشه، x شما وسط باشه، y شما وسط باشه و z شما رو باشه. این ورک پلن داخل پاور میل با رفرنسی که روی دستگاه میگیریم باید عیناً مثل هم باشه. اگر شما اینجا تو پاور میل این گوشه انداختین ورک پلنتون رو، توی دستگاه هم پای قطعه باید این گوشه بندازین. حالا ست گرفتن اینا خب به خاطر اپراتوریه، من حالا سری جزئیاتشو بعدا بهتون میگم که یه موقع آشنایی پیدا کنید. ولی خب نیاز هستش که اون رو پای دستگاه تمرین بکنید تا در واقع دستتون را بیاد. و آره منظور فقط این که این دوتا باید با هم سینک باشن. شما اگر این گوشه انداختین توی پای دستگاه هم این گوشه میندازین ورک پلنتون رو، رفرنستون رو باید همخوانی داشته باشه. این گزینه بلاک هستش، برای تعریف بلوک خام استفاده میشه. بلوک خام از اینجا تعریف میشه، مقدار xش، مقدار y، مقدار z، کمترین، بیشترین و طولش رو به ما میده. جدا حالا اینا رو توضیح میدم بعدم بهتون. میتونه به شکل باکس چند مکعب باشه، میتونه در واقع باندری براش تعریف بکنیم و به شکل اون باندری برای ما بلوک بگیره، میتونه استوانه‌ای باشه و اینا دقیقا مهماش هستن که استفاده میشه. بعد فعلا کلی بهتون آموزش میدم این محیط رو تا بعدا وارد جزئیاتش بشیم. پس برای تعریف بلوک خام ما از این قسمت استفاده میکنیم. بلوک خام خب صرفا نیاز نیست دقیقا مشابه اون بلوکی باشه که ما میبندیم، ما بسته به نیازمون این رو میتونیم تغییر بدیم و لزوما ممکنه شبیه به بلوکی که بستیم روی میز یا روی گیره نباشه. خب این قسمت فیدز اند اسپید، از اینجا پیشروی و دور دستگاه رو مشخص میکنیم. اولی برای اسپیندل هستش که میگیم دور اسپیندل چند باشه، روی چه دوری بچرخه. کاتینگ فید ریت، فیلد دوم برای پیشروی هستش، سرعت ماشین کاری. پلانجینگ فید ریت برای سرعت نفوذ ابزار هستش به داخل قطعه. اینجا تعریف میکنیم که با چه سرعتی ابزار ما نفوذ کنه به داخل قطعه. سرعت حرکت سریع ابزار، ببینید ابزار که سطح سیفی براش تعریف میشه توی پاور میل، توی اون سطح سیف با سرعت بالا حرکت میکنه چون سیفه. اون سرعت رو ما اینجا مشخص میکنیم که معمولا سرعت بالایی هستش که طبعا زمان ماشین کاری ما بیاد پایین کم بشه. از به خدمتتون این قسمت تول پس کانکشن، ما اینجا اون ارتفاع ایمن رو، سطح سیف رو که عرض کردم اینجا مشخص میکنیم. خب اینا رو الان کلی میگم و رد میشم، بعدم با جزئیات دونه دونه‌ش رو کار میکنیم. move and clearance، اینجا یه سری چیزاش میتونیم استفاده بکنیم. از خدمتتون این قسمت بیشتر استفادهمون میشه. اینجا مشخص میکنیم که از چه ارتفاعی وقتی خواست وارد بشه با سرعت پایین حرکت بکنه. اینجا اگر به طور مثال 5 هستش، اینجا ابزار از 5 میلیمتر مونده به جایی که میخواد وارد بشه، از 5 میلیمتر بالاتر با سرعت پایین حرکت میکنه. این قسمت مهماش شروع در واقع ابزار، این که از کجا شروع بکنه و کجا کارش رو تموم بکنه اینجا مشخص میشه. اینجا نقطه شروع هستش، این قسمت اند پوینت، نقطه پایان، میگیم کجا شروع کنه کجا تموم کنه. به طور مثال بلاک سنتر سیف به این معنی هستش که از مرکز بلوک، از نقطه سیفش، امنش، ارتفاع ایمنش شروع بکنه. لاست پوینت سیف هم نقطه پایانش باشه، یعنی نقطه‌ای که کارش تموم میشه همونجا بیاد به ارتفاع ایمن و کارش رو تموم بکنه. گزینه‌های مختلفی داره که بعدا بهتون توضیح میدم. لید این برای ورود ابزار هستش، ما این در این فیلد مشخص میکنیم ابزار ما به چه شکلی وارد قطعه بشه. خب دو تا انتخاب داریم اینجا که خب معمولا انتخاب اول رو خودش میخونه.
لید اوت اینجا تعریف میکنیم که ابزار ما به چه شکلی خارج بشه از قطعه. لینک به این معنی هستش که ابزار ما به چه شکلی، مسیرهای ابزار به چه شکلی به هم دیگه وصل بشن. ابزار وقتی یک مسیر رو حرکت میکنه، ماشین کاری انجام میده، به مسیر بعدی میخواد وصل بشه، ما تو این قسمت مشخص میکنیم که به چه شکلی وصل بشه. و این قسمت هم تقریبا خیلی کاربردی هستش. من این قسمت هم میخوام جدا براتون ویدیو بگیرم و مفصل تر باشه. پس اتصالات ابزار و مسیرهای ابزار به یکدیگر رو ما اینجا مشخص میکنیم، این به چه شکل وصل بشه. اگر این طول اتصال کوتاه بود توی این در واقع فیلد مشخص میشه، اگر بلند بود طول اتصال این رو بخونه. به طور مثال اگر برای جابجایی 10 میلیمتر میخواد جابجا بشه یا کمتر اینو بخونه. اگر بیشتر از 10 میلیمتر خواست جابجا بشه طبیعتاً ریسک بیشتری داره، خطر بیشتری ممکنه داشته باشه. ما توی فیلد دوم براش مشخص میکنیم که مقدار ایمنتری نسبت به انتخاب اولمون معمولاً باید داشته باشه. و این قسمت هم همین. خب مهماش هم اینا بودن. بیایم جلوتر. create tool، اینجا ما ابزار میسازیم، تعریف میکنیم برای پاورمی که ابزارمون میخوایم چی باشه، اند میل باشه، تیپ ردیوس باشه، یا بال موز باشه، مته باشه، یا ابزار دیسکی باشه اگر زاویه منفی خواستیم بزنیم. خب ابزار اند میل که سرتقل هستش، هیچ گردی و ایری نوکش نداره، گوشه ابزار نداره. تیپ ردیوس یه مقدار ایری گوشه ابزار داره، میتونه 1 باشه، میتونه 2 باشه، میتونه ار 3 حالا یا بیشتر باشه. همون ابزاری که میبندیم رو اینجا انتخاب میکنیم. اگر شما ابزار 10 بستین و میخواین ماشین کاری بکنید 10 اند میل، اینجا هم اند میل 10 تعریف میکنیم. اگر یه ابزار سرگرد بالنوز به طور مثال قطر 12 بستیم، اینجا هم ابزار 12 انتخاب میکنیم. این هم خیلی مهمه که با ابزاری که بستین سینک باشه. اشتباها اگر ابزار قطر 10 شما ببندین و روی دستگاه ست بگیرید اینجا ولی قطر 12 یا به طور مثال قطر 8 تعریف کنید، قطعتون خراب میشه و اندازه‌ای که به شما میده کامل به هم میریزه. پس ابزاری که اینجا انتخاب میکنید با ابزاری که میبندیم باید کامل مثل هم باشه، هم ارشون گردشون هر چی که هست کامل. قسمت بعد دیتابیس. اینجا ما میتونیم چند تا ابزار معرفی بکنیم برای پاورمیل که هر بار که خواستیم از یه ابزاری استفاده کنیم نسازیمش. به طور مثال شما انمیل 10 رو زیاد استفاده میکنید، اینجا تعریف میکنید هر سری فقط اون انمیل 10 رو انتخاب میکنید و واردش میکنید، دیگه نیاز نیست بسازین ابزار جدید. حالا شما مثلا بال 10 زیاد استفاده میکنید یا مته 6 یا 12 به طور مثال زیاد استفاده میکنید، اینجا تعریف میکنید فقط هر سری از اینجا واردش میکنید، دیگه نیاز نیست بسازیدش. تول پس از این قسمت ما مسیر ابزار و استراتژیمون رو مشخص میکنیم که چی باید باشه. از اینجا انتخاب میکنیم حالا استراتژی خشنکاری میتونه باشه، رافینگ و یا فینیشینگ، پرداختکاری میتونه باشه، سوراخکاری یا استراتژی های دو بعدی. از این قسمت ما استراتژی همون رو انتخاب میکنیم. اینجا هم مفصل هستش، من جدا ویدیو میگیرم براتون. در ادامه قسمت های مهمش رو من بهتون بگم. کلکولیتور، یه ماشین حساب اینجا هست که میتونیم استفاده بکنیم ازش. جلوتر میجر داریم، برای اندازه‌گیری این قسمت استفاده میکنیم. اندازه‌گیری طول از این گزینه استفاده میکنیم. برای اندازه‌گیری ار یک گوشه، ار یک گردی، این نقطه از این ابزار استفاده میکنیم. یک اری رو اگر خواستیم با انتخاب 3 نقطه انتخاب بکنیم و اندازه بگیریم از این استفاده میکنیم که یه مقداری دقیق‌تر هست ولی خیلی فرقی با این نداره. برای اندازه گیری قطر دایره ما از این گزینه استفاده میکنیم. اندازه گیری قطر دایره با انتخاب 3 نقطه، دقت یه مقدار بالاتری داره ولی خیلی باز فرقی نمیکنه با این. اندازه گیری زاویه از این و این گزینه استفاده میکنیم. این قسمت بریم جلوتر. میام اینجا
ببینید یه مکعب ما داریم اینجا، نماهای مختلف قطعه رو میتونیم از اینجا ببینیم. این مکعب بالاش رو ببینید نوشته تاپ به معنی بالا. من روش کلیک بکنم قطعه رو از نمای بالا به من نشون میده. از نماهای مختلف من میتونم اینجا قطعه‌ام رو ببینم. فرانت یعنی روبرو، من روی این فرانت بزنم قطعه از روبرو به من نشون میده. روی این گوشه اگر کلیک بکنم از این گوشه به من نشون میده بین تاپ و فرانت. روی لفت بزنم قطعه رو از نمای سمت چپ به من نشون میده. همون رو ما اینجا هم داریم، از نمای بالا، نمای پایین به من نشون میده، از نمای راست، چپ، جلو و عقب. از این رو من اگر کلیک بکنم از پشت به من نشون میده، از نمای پشت به من قطعه رو نشون میده. مجددا روی تاپ کلیک بکنم از نمای بالا به من نشون میده. از گوشه ها اگر خواستم ببینم از این گزینه میتونم استفاده بکنم، روی این گزینه بزنم از گوشه به من نشون میده. و حالا این سه گزینه دیگه هم همینطور. این گزینه نمای قبلی که قطعه داشته رو به من نشون میده. نمای قبلی به طور مثال نمای بالا بوده به من نشون میده، نمای قبلی رو به من نشون میده. این برای رفرش کردن هستش. همونطور که میبینید خب روش هم نوشته، روش وای میسیم رفرش کردن. این کجا به دردتون میخوره؟ ببینید یه وقتایی هست شما بعضا یه سوراخی رو میخواین سوراخ کاری بکنید، حالا یا با فرز ماشین کاری بکنید. روی اون دایره اگر زوم بکنید میبینید محیط دایره کامل، یه وقتایی میبینید به خاطر یه سری مشکلات گرافیکی کامل گرد نیست، یه حالت چند ضلعی داره. شما اگر هم به همون شکل برنامه بگیرید ممکنه که سطح داخل سوراخ رو همون شکل چند ضلعی در بیاره، کامل گرد در نیاره براتون. اگر سوراختون دقت نداره که خب مهم نیستش طبیعتا، اما اگر دقت داره و به طور مثال یک پین داخلش جا میده و دقت 100 میلیمتری باید داشته باشه، کیفیت سطحش مهم باشه، شما بهتره که روی اون سوراخ زوم بکنید، رفرش رو بزنید، سطح سوراخ رو براتون مرتب میکنه، تمیز میکنه، گردترش میکنه و بعد برنامه‌تون رو کلکیولیت بکنید. این اونجا استفاده میشه براتون. این قسمت هم برای در واقع فیت میکنه قطعتون رو، نماش رو که کامل ببینیدش. روی این اگر کلیک بکنم یک پنجره اگر انتخاب بکنم و بکشم همون قسمت رو زوم میکنه به من نشون میده. اینجا رو اگر یه پنجره من باز بکنم همین قسمت رو زوم میکنه و نشون میده. این گزینه رو بزنم مدل من رو هایت میکنه، مجدد روش کلیک بکنم مدل من رو نشون میده. قسمت های دیگهش که مهم باشه، این گزینه کمک میکنه که من زاویه های قطعم رو متوجه بشم، کدوم دیواره ها عمود، کدوم زاویه مثبت، کدوم منفیه. این اونجا به من کمک میکنه. اینا رو بعداً جدا ویدیو میگیرم براتون. این گزینه مهم هستش، به کارمون میاد. مینیمم رادیوس، شید، گوشه های ابزار، ارائه ابزار رو میتونیم روی این نقطه که روی این گزینه کلیک بکنیم به من نشون میده، رنگی میکنه ارائه ابزار رو، گوشه های ابزار رو. برای وقتی که میخوایم ببینیم این ارائه ابزار به طور مثال اینجا این ارائه ابزار چنده، من ابزار چند باید ببندم که این گردی رو قشنگ در بیاره، از این استفاده میکنیم. میتونیم مژر رو هم بزنیم و اینجا انتخاب روش وایسیم، ارائه ابزار رو به من نشون میده. این ارائه 6 هستش. خب من با قطر 12 باید بزنم این قسمت رو برای فینیش، طبیعتا 12 و پایین تر. ابزار 12 یا کمتر استفاده بکنم این ار رو برای من در میاره. ابزار قطر 12 خب طبیعتا ار 6 داره، اینجا برای من در میاره. قطر 8 به طور مثال انتخاب بکنید، اینجا میچرخه این ار رو در میاره. ولی بیشتر از قطر 12 اگر ابزار ببندید این ار رو کامل براتون در نمیاره، یه بار اضافه اینجا میمونه. اینا توضیحاتش بعداً جدا باشه که مفصل تر هستش. این گزینه قطعه رو به شکل سیمی به من نشون میده، وایر فریم به من نشون میده. یه وقتایی نیاز هستش که من وایر فریم ببینم برای انتخاب دقیق تر یه گزینه یا دیدن دقیق تر یه قسمتی از مدل. میارم نمای سیمی رو میزنم
و مدلم رو هاید میکنم که بهتر ببینم اون قسمت رو که میخوام یه وقتایی لازم میشه. این گزینه بلوک من رو هاید میکنه، مجدد روش کلیک کنم بلوکم رو بهم نشون میده. الان اینجا من یه بلوک دارم، این گزینه رو بزنم بلوک من هاید میشه، دوباره روش کلیک بکنم بلوک من رو بهم نشون میده. خب بیایم سمت چپ. یه نموداری داریم اینجا، هر چی که ما انتخاب میکنیم از استراتژی، از ابزار یا باندری، پترن که الگو هستش، ورک بلند، مدلی که وارد میکنم همش اینجا به من نشون داده میشه و میاد زیر شاخه خودش. خب من از اینجا تول پس اگه استراتژی انتخاب بکنم میاد اینجا زیر شاخه تول پس قرار میگیره، ابزار انتخاب بکنم زیر شاخه تولز، باندری به معنی محدوده و مرز هستش، مرزبندی. یه محدوده ای اگر من مشخص بکنم و بسازم، درست بکنم، میاد زیر مجموعه اینجا قرار میگیره. یه الگو اگر تعریف بکنم میاد این زیر مجموعه. یه سوراخی رو تعریف بکنم و انتخاب بکنم برای سوراخ کاری میاد زیر مجموعه این گزینه. هر کدوم اینا جدا بعدم توضیح داره، مفصل هستش. ورک پلن اگر انتخاب بکنم بسازم میاد زیر مجموعه اینجا. مدلی وارد بشه میاد زیر مجموعه این قسمت. خب اسم این مدل 2D فیچرز هستش، اومده زیر مجموعه مدل قرار گرفته. از اینجا میتونم ویرایش بکنم همه این رو ادیت بکنم، میتونم پاک بکنم، جابجا بکنم، کپی بگیرم. از اینجا میشه به نوعی مدیریتش کرد. سطل آشغال هم اینجا هستش. هر چیزی رو که من اینجا پاک میکنم میاد توی این قسمت سطل آشغال. از همینجا هم میتونم مجدد برش گردونم به این قسمت. الان من یک گزینه رو اینجا پاک کرده بودم قبلش، اومده اینجا. تا زمانی که این پروژم باز هست من میتونم چیزایی که پاک کردم، دیلیت کردم اومده این قسمت رو برگردونم. پروژه بسته بشه هر چی که این قسمت بوده هم پاک میشه. من اینو به طور مثال میتونم برگردونم، کلیک راست میکنم روش، ریکاور رو میزنم، برمیگرده دوباره این قسمت. خب میایم پایین، قسمت مهم اینجا یه 3 تا کادر داریم اینجا. اولی این مختصات X رو به من نشون میده، دومی Y رو و سومی مختصات Z رو. من موسم رو، نشانگر موسم رو روی هر نقطه‌ای که نگه دارم مختصات اون نقطه رو این قسمت به من نشون میده، مختصات Xش، Yش و Zش. به طور مثال من اینجا روی این سطح وایستادم، نشانگر موسم اونجا قرار دادم، میخوام ببینم مختصات Z این سطح چی هستش، چند هستش. خب فیلد اول برای X، فیلد دوم برای Y، فیلد سوم برای Z هستش. از این پایین نگاه بکنید Z رو به ما چند داده؟ داده 0. پس میفهمم مختصات Z من توی این نقطه، توی این سطح 0. میخوام ببینم اینجا توی این سطح مختصات Z من چی هستش. خب نگاه کنید Z منفی 24. پس مختصات این سطح من، مختصات Z این سطح من منفی 24 هستش، یعنی 24 میل از این بالا، از سطح بالا، یعنی اینجا فاصله داره. اینجا وای میسم، میخوام مختصات وایش رو ببینم چنده. فیلد دوم رو نگاه میکنم، فیلد دوم برای وای هستش دیگه، منفی 127. میفهمم که اینجا منفی 127. حالا بنابرای نیازمون لازمون میشه میتونیم از این قابلیت هم استفاده بکنیم. یا اینجا وای میسم، من نشانگر موسم رو قرار میدم، مختصات Xش رو میخوام، این سطح رو. پس فیلد اول رو نگاه میکنم، منفی 127 هستش. خب در ادامه اینجا بعدا باش کار داریم. این قسمت تلرانسی که ما در نظر میگیریم برای برنامه‌مون، برای استراتژیمون، این قسمت به ما نشون میده. تلرانس همون دقت ماشینکاری هستش، معمولا مثل هلوش 300-400 قرار میدیم. فیلد بعدی اینجا تیکنس رو به ما نشون میده. تیکنس به چه معنی هستش؟ باری هستش که ما میگیم بمونه، به برنامه میگیم بمونه و که ما اون رو فینیش بکنیم بعدا. به طور مثال من این دیواره رو میخوام ماشینکاری بکنم، 5 میل بار دارم اینجا. کل 5 میل رو اگر یک جا بردارم هم ممکنه اندازه درستی به من نده، هم 100% کیفیت سطح خوبی به من نمیده. هم برای کیفیت سطح خوب و هم برای به اندازه رسوندن درست این دیواره باید از تیکنس استفاده کنم. به طور مثال 0.2
اینجا تیکنس میدم از دیواره هستش و هم از دیواره میتونم تیکنس بدم هم از کف. از دیواره 2/10 تیکنس بدم، این دیواره رو برای من ماشین کاری میکنه و 2/10 میذاره بمونه، 2/10 بار میذاره بمونه که من اون 2/10 رو جدا فینیش کنم، هم کیفیت سطح بهتری به من بده، پرداخت باشه، همین که من یه شناخت پیدا کنم از ابزارم که چه مقدار خطا داره. اگر 5 صدم بیشتر برمی داره یا 5 صدم کمتر برمی داره، طبیعتا ابزاری که انتخاب میکنید و برنامه‌ای که میگیرید دقیق هم اول بهتون اندازه رو نمیده. یه وقتایی هم ممکنه دقیق بهتون اندازه رو بده، ولی احتمال اینکه چند صدم یا حتی عدد دهم ابزار لنگی داشته باشه به هر علتی، مشکل میتونه فشنگی باشه، هولدر باشه یا ابزار یا هرچی، کمک میکنه که ما بتونیم اندازه‌مون رو دقیق در بیاریم. به طور مثال من توی خشنکاری دیدم 5 صدم بیشتر برمی داره، پس توی فینیش 5 صدم جا میذارم براش، 5 صدم میگم کمتر برداره که این دیواره من اندازهش کوچیک نشه. تیکنس رو ما اینجا استفاده میکنیم، این قسمت رو هم بعدا مفصل جدا توضیح میدم بهتون با مثال. ابزاری که انتخاب میکنیم میسازیم، قطرش رو اینجا به من نشون میده، ار اون ابزار رو توی این فیلد به من نشون میده. اگر تیپ ردیوس از مثال 10 ار3 انتخاب کردم، قطر 10 رو اینجا من نشون میده، ار3 رو اینجا به من نشون میده. خب تقریبا همین محیط کلی رو میخواستم بهتون توضیح بدم. چند بار ببینید این ویدیو رو اگر احساس میکنید ممکنه یادتون بره تا ملکه ذهنتون بشه. خب دیگه چیز خاص دیگه نیستش. من ویدیوهای بعدیم رو میخوام اختصاص بدم به چند تا استراتژی و نکات دیگه که مهم هستش. ممنونم از اینکه ما رو همراهی کردیم تا اینجا. شب و روزتون خوش.